پشمن سور کی بسات 8 نومبر عظیم و شان اجتماع درورا راشد شیخ زلحق صاحب میں درد پڑیر مینا وینا درورا درد پڑیر مینا وینا درورا وی پشمن سور کی بسات 8 نومبر عظیم و شان اجتماع درورا راشد شیخ زلحق صاحب میں درد پڑیر مینا وینا درورا درد پڑیر مینا وینا درورا ای دغا ختم نبوت اجتماع لسا و بیت عالمان برزی ختم نبوت اجتماع لثواب طالبان برزی بالکل این خوگ نبی آخر زمان در رخسار پامین سوی پتنگان برزی خوگ نبی آخر زمان در رخسار پامین سوی پتنگان برزی پامین سوی پتنگان برزی پامین سوی پتنگان برزی وی پرچار دا ختم نبوت بکاو زماوری زماو